שלום לכם. בתוכנית הפעם נבקר בקליניקה של האורתופד דוקטור בניין ונשאל אותו מה סובלים מכאבי גב ודרכי הטיפול. ונראה לכם קטעים נבחרים מההופעתם של הזמר סתר וסוסן בהיכל הספורט ביד אליהו. ונארח באולפן את משה פורסטמיאן שהיה מנכ"ל אחד הבנקים הגדולים באיראן ונשאל אותו את מצב הכלכלי באיראן כיום ביחס ללפני המהפכה. ומי, איך חוגגים את רוזנברג? הוא נסיים עם סעיד רבי, נכה צהל 100%, שהקים תחנת רדיו פיראטי. הוא המרגן של מספר זמרים. אז כמו שהבטחנו, אנחנו נמצאים בקליניקה של האורתופד, דוקטור בניין בהרצליה, ונשאל אותו למה סובלים אנשים מכאבי גב ומה דרכי טיפול בכאבי גב. שלום לך, דוקטור בניין. מעדיף לדבר בשפת האם שלי. קודם כל, אני רוצה לברך אתכם בשתי שפות, גם בעברית, גם בפרסית, על היוזמה הגדולה שלכם, על ערוץ לתחדיר ומדברם כמו הפך בשית. در مورد سؤالی که کردید راجع به دردهای کمر، دردهای کمر رو معمولاً به چند قسمت تقسیم بندی میکنیم. دردهایی که افراد جوان دچارش هستن تا سن 20 سال، افرادی که از سن 20 سال به بعد تا سن 40-45 سال گرفتارش هستن و کمر دردهایی که از سنین 45 سال 50 سال به بعد تا سنین 80 سال از تا 46 مهره تشکیل شده که این مهره ها 7 مهره مهره گردنی هستند، 12 مهره مهره های پشت، 15 معذرت میخوام 5 مهره مهره کمر انحنا داره که از نظر آناتومیک اینها استخوان مهره هست که در قسمت لگن خاصره و 3-4 استخوان دنبالچه. اگر دقت بکنیم در این سیستم شماتیکی که اینجا وجود داره، ما بین هر مهره ای اگر دقت بکنین یک قسمتی هستش که خیلی شفافه. اینها رو دقت بکنین، از هر مهره ای است که کمر و ما بین دو مهره معمولا از هر دو طرف از نخاع بدن اعصابی جدا میشن که بعدن موقعی که به قسمت پایین بدن میرسن اینها به صورت یک تناب در میان که این تناب بهش میگیم عصب سیاتیک. عصب سیاتیک پا شروع میکنه انشعاباتی دادن. این انشعابات به تمام عضلات و به تمام تاندون ها مراجعه میکنه، وصل میشه و از طریق دستوری که ما از مغز میگیریم، فرمانی که به نخاع انسان داده میشه، این فرمان رو این اعصابی که از ستون فقرات جدا میشن برای ما انجام میده. این در حالت نرمال هست. اگر اشکالی در فعالیت هر نوع ستون مهره یا دیسک به وجود بیاد، اون موقع هست که دچار درد میشیم، دچار ناراحتی میشیم و حرکات ستون فقرات نمیتونیم انجام بدیم. معمولا کمر دردها یک علت فیزیکی داره، یعنی در اثر کار فراوان، کار زیاد و بلند، یا اینکه ممکن خود به خود هم دچار کمردرد بشیم. اگر مسئله فیزیکی کمردردها رو کنار بگذاریم، مقدار خیلی زیادی از بیمارانی که به ما مراجعه میکنن متاسفانه خانم ها هستن که از درد کمر مینالن و معمولا
در سنین ما بین 45 48 تا سنین 50 60، یعنی اون زمانی که عادات ماهیانه شون دچار اختلال میشه، اینها یک مقدار دردهای ستون فقرات، دردهای زانو، دردهای سر استخوان ران دچار میشن. البته این اختلالاتی است که در اثر اختلالات آنزیمی در بدن به وجود میاد و در نتیجه بدن و استخوان‌ها یک مقدار از کلسیم رو از دست میدن در داخل ستون فقرات. حدود 5 تا 6% اونهایی که از بیماری دیسک مینالند به عمل میرسن، نه همشون. و عمل دیسک هیچ خطری نداره. امروزه با پیشرفتی که در عملهای ستون فقرات به وجود اومده در دنیا و به خصوص در اسرائیل که ما ممالکی هستیم که جز ممالک پیشرفته به حساب میایم، هیچ نوع خطری که نداره، هیچ میتونه مریض رو به حالت نرمال خودش برگردونه و به سر کار خودش بعد از 6 ماه میتونه به سر کار خودش کاملا برگرده. حتی اگر ورزشکار به ورزش خودش، چون گفتم ما بین این ستون مهره ها این حالت شفاف قزروفی مانندی هست، بهش میگن دیسک. ما بین ستون فقرات عصب مرکزی میگذره، بهش میگیم خوت شیدرا یا نخاع به زبان فارسی. از این نخاع این ردا میشن. حالا فکرشو بکنین، در حالتی که در اثر بلند کردن یک بار سنگین یک مرتبه احساس درد میکنیم، یک مرتبه دیگه نمیتونیم کمرمون رو صاف بکنیم، چه حالتی اتفاق افتاده؟ احتمال زیاد اون موقع دیسک از حالت طبیعی و نرمال خودش خارج شده، پریده بیرون، رفته به اون تعلق و به اون مکانی که نخاع وجود داشته، از اون پشت فشار میاره. این فشار مستقیما میاد روی دکتر بنایان. خواهش میکنم.
משה, שלום לך. שלום, אדוני. לפני שאני אשאל אותך את מצבה הכלכלי של איראן, האם זה נכון שהאינפלציה שם משתוללת? با عرض سلام خدمت بینندگان و شنوندگان تلویزیون و تشکر از آقای داوید متای، سؤالی که شما می‌فرمایید و نحوه جواب به این سؤال، من تصور نمی‌کنم چیزی باشه که در عرض چند لحظه یا دقیقه بشه جواب داد، ولی به طور کلی باید به عرضتون برسونم وضع اقتصادی هر مملکتی در دنیا این نسبت مستقیم داره با اوضاع صادراتی اون مملکت. هرچه صادرات یک مملکتی کم بشه، وضع اقتصادی اون مملکت بد میشه، که این ارتباط باز مستقیم پیدا میکنه به عرضه و تقاضا که یکی از اساس اولیه اقتصاد دنیا رو تشکیل میده. عرضه و تقاضا در ایران به دلیل صادرات نفتی که در زمان شاه بود و میلیون ها بشکه نفت به خارج از مملکت فروش می رفت و به قیمت حتی رسیده بود به 28 دلار و 30 دلار، بنابراین خیلی دلارهای خیلی زیادی سرازیر می شد در ایران. بنابراین هر چیزی در دنیا حجمش بالا بره قیمتش میاد، بنابراین دلار رو قیمتی بود که باید می بود، حتی به جایی رسیده بود که اقتصاددانای ایران تصمیم گرفتن دلار رو از 7 تومن به 5 تومن و 5 تومن یک کمی بالاتر ببرن. کم از ایام دلار، بنابراین دلار به هر دونه ای به جای 7 تومن به 700 تومن رسید، یعنی 100 برابر. و یک بخور زود خواهیم؟ و امروز البته مجددن یک کمی پایین اومده، به 500 تومن رسیده، 550 تومن رسیده. اونجا افرادی که بتونن در کسب اوضاع زندگیشون را بگذرونن، اینها خوب زندگی میکنن. پاسخ به این سوال شما یک کمی احتیاج به توضیح داره که الان فرصت نیست البته، و من سعی میکنم در روزنامه‌ای که در ایرگون داریم توضیح بدم بیشتر مفصل. ما مسکورت شل پوئل پشوت لخودش کامو مکبل به دولاریم؟ یک کارگر امروز 50 دلار به دلار، اگر بخوایم دلار رو تبدیل به ریال بکنیم، 50 دلار پول میگیره. 50 دلار مسکورت خودشید لپوئل پشوت. 50 دلار خودش. کشه لخیات چند باشه؟ برای افرادی که با این حقوق ها و مزد ها میخوان زندگی بکنن، این زندگی اصلا زندگی معمولی نیست، برای که اینها به یک لقمه نون و یک کمی پیاز و آب و چای با این چیزها زندگیشون رو میگذرونن. میوه یا گوشت زیاد یا مرغ یا تخم مرغ یا این قبیل چیزهایی که معمولا تمام افراد بشر میخورن، ایرانی هایی که این مزد را میگیرن نمیتونن زندگی این شکل. و یهودیم مطبع میترتو؟ مئود هر به یوترتو. برای اینکه یهودی ها، ایرانی هایی که در اونجا زندگی میکنن، اصولا یک یهودی هم میشه مقتصد هم هست، مغز اقتصادی داره. یهودی کمتر کارگر میشه، کمتر حتی کارمند میشه، اون هم در ممالک در گالوت. تو در با موشه پروستمیان شهو هالتا لبو لولپننو لپنه تلویزیا کلتی چل یوچه ایران. Come on.
אז הנה, כמו שהבטחנו, סעיד רבי נמצא כאן אצלנו באולפן, ונשאל אותו באמת, האם הוא לא פוחד להקים תחנת רדיו פיראטי. שלום סעיד. שלום. אתה לא חושש מהשלטונות? אם אני אגיד שאני לא חושש, אז אני משקר. אני כן חושש. נו, אז בכל זאת הקמת תחנת רדיו, מה? כן, הקמנו תחנת רדיו, והמטרה היא כל כך חזקה, והכוח הרצון הוא כל כך חזק, וכל כך אנחנו עושים טוב לאנשים. לפעמים אתה עובר על חוק, ואתה עובר על משהו באמת שהוא פלילי. איזה יופי, איזה עונש! תראה, המטרה של התחנה הזאת, בשלב ראשון זה היה אמור להיות תחנה על בסיס של ביזנס. ולאט לאט, אני אישית, האופי שלי השתנה. כתוצאה מהרבה פניות של ציבור, של פרסים, של עדות המזרח, שהם מתלהבים, והרבה פניות של עזרה שמבקשים איתנו, לאט לאט העניין של הביזנס ירד ממני. באופן אישי, אני בכלל לא חושב על ביזנס כיום, בנושא של הרדיו, אני חושב רק לעזור, לעשות טוב לאנשים, ואני פחות או יותר אני חושב שאני מצליח, כי אני רואה את האהדה בחוץ, ואני מקווה שבעזרתם של הפרסים שיש לנו כאן בארץ, ובעזרת אנשי ציבור, ובעזרתך כמובן שגם נתת לי את הכבוד להגיע היום לטלוויזיה, ושיעזרו לי להקים את הרדיו מיקס, שיהיה חוקי. בתור נכה צהל, מאיפה יש לך את הכוחות? הרי אתה מוגבל בעצם. איך אתה מצליח לעזור לאנשים, להקים תחנת רדיו, להיות אמרגן של מספר זמרים? איך אתה מסוגל לעשות את זה? תראה, לפעמים בן אדם שהוא מאבד משהו מהמצב הגופני שלו, אז הכוח הרצון הפנימי, ואתה רוצה תמיד להוכיח שאתה מעל האנשים שהולכים על שתיים. תמיד אתה רוצה להוכיח שאתה מעל. וזה טבעי, אני חושב, נכון, זה לא אצל כל הנכים וזה, אבל אצלי תמיד אני עשיתי דברים משוגעים. היה לי מועדון לילה ביפו. אתה שאלת מה לאכול. זנג'ביל, אדון. במרכז הרעש. וחמש שנים מועדון לילה. עוד פעם, היית שואל אותי לפני חמש שנים שזה היה קיים, היית שואל אותי נכה צהל, איך הולך פותח מועדון לילה מזרחי באמצע יפו? אז זהו, הנה, אז יש לי אמביציה לעשות דברים מיוחדים, שאנשים לא מאמינים, אומרים, תשמע, זה הבחור הזה נכה צהל וזה נכה כך, איך הוא מחזיק רדיו, איך זה? אז זה מוכיח ש... המגבלות היא לא מפריעה לרצון, למה שאתה רוצה להגיע ולעשות. עכשיו בינינו, אני יודע וגם אתה יודע, בעצם תחנת רדיו באיזשהו שלב, יסגרו אותה. כן. למה לא תחשוב משהו חוקי בצורה מסודרת? הרי השלטונות מאפשרים. כן, משהו חוקי זה עולה המון כסף. זה מגיע לסכומים של 2 מיליון שקל. ואני באופן אישי אין לי את האפשרות להגיע לסכום הזה. והסכום הראשוני כמובן אתה גם יודע את זה, שמכרז לגשת למכרז זה 600 אלף שקל, סכום ראשוני. ואני באופן אישי לא יכול לגשת עם הסכום הזה. ואני מסוג האנשים שלא אוהב לבקש תרומות גם. אני אוהב הכל בכוחות עצמי ולרוץ ולעשות. עונש בזה. כן. כן. יש לך לגמרי. זה המלחמה שלי וזה הרצון שלי. וזה עושה לנו טוב. תודה רבה לסעיד רבי שהגיע לאולפן, אני מודה לך מאוד. מרס. עד כאן תוכניתנו לפעם, תודה לכם שהייתם איתנו, שלום רב.